دوستان گلم رسیدیم به فصل ششم. فصل ششم مربوط به تناسب و درصد هستش. در اولین درس این فصل مفهوم نسبت و تناسب رو خدمت شما دوستان گلم آموزش میدیم. بریم سراغ مفهوم نسبت. اگر بخوایم در ریاضیات رابطه بین دو شی یا دو تا عدد رو بیان کنیم از نسبت استفاده میکنیم. به طور مثال هر موتورسیکلت دو چرخ داره، پس نسبت موتورسیکلت به چرخ برابر با 1:2 میشه. به این نکات دقت کنید. نکته اول نسبت واحد نداره، اما دقت داشته باشین که در هر نسبت صورت و مخرج رو باید بر حسب یه واحد بنویسیم. و مورد دوم این که میتونیم صورت و مخرج هر نسبت رو ساده کنیم. به این مثال دقت کنیم. گفته قد علی 175 سانتی متر و قد مهدی 1.5 متر است. نسبت قد علی به قد مهدی چقدر است؟ بچه ها قد علی رو بر حسب واحد سانتی متر گفته و قد مهدی رو هم بر حسب واحد متر. برای اینکه بتونیم نسبت قدشون رو بنویسیم باید حتما واحدها یکسان باشه. برای این کار قد مهدی رو بر حسب سانتی متر می نویسیم. می دونیم هر متر برابر با 100 سانتی متره، پس 1.5 رو ضرب در 100 می کنیم که به این ترتیب نتیجه میشه قد مهدی برابر 150 سانتی متره. حالا می خواهیم نسبت قد علی به قد مهدی رو به دست بیاریم. کافیه نسبت 175 به 150 رو بنویسیم. طبق نکته دوم گفتیم که میتونیم صورت و مخرج نسبت رو ساده کنیم. صورت تقسیم بر 25 برابر با 7 میشه، مخرج تقسیم بر 25 برابر با 6 میشه. خب بچه ها بریم سراغ مقدارهای متناسب. هرگاه نسبت دو شی ثابت باشه، یعنی همیشه با هم برابر باشه، میگیم این دو شی با هم متناسب هستن. به طور مثال میدونیم که محیط هر مربع برابر با 1 ضرب در 4، پس اگر اندازه طول ضلع مربع 1 باشه محیطش میشه 4، اگر طول ضلع 2 باشه محیط میشه 8، طول ضلع 3 باشه محیط میشه 12، طول ضلع 80 باشه محیط میشه 320. یعنی در اینجا نسبت همیشه برابر با 1:4. شما اگر تمامی این نسبت ها رو ساده کنین ملاحظه میکنین که تمامی نسبت ها برابر با 1:4 میشن. پس نسبت طول ضلع مربع به محیط اون 1:4 میشه. دقت داشته باشین در یه تناسب با کمتر یا بیشتر شدن یه نسبت، نسبت دیگه هم به همون مقدار تغییر میکنه. به چنین جدول هایی میگیم جدول تناسب و از جدول تناسب برای حل خیلی از سوالات میتونیم استفاده کنیم. به طور مثال به این سوال دقت کنیم. گفته اگر نسبت 7:11 مانند نسبت دایره به 7:10 باشد، به جای دایره چه عددی باید نوشت؟ خب بچه برای حل این سوال یه جدول تناسب رسم میکنیم. نسبت 7:11 استش. میخواییم نسبت دایره به 77 باشه. برای حل جدول تناسب خوب دقت کنید. ببینید که اعداد به چه صورتی تغییر میکنن. الان اگر 11 رو ضرب در 7 کنیم حاصل میشه 77. پس اگر 7 رو هم ضرب در 7 کنیم میتونیم مقدار دایره رو به دست بیاریم. و می نویسم 7 ضرب در 7 نتیجه میشه که به جای دایره باید عدد 49 رو جاگذاری کنیم. بچه برای حل جدول تناسب اگه نتونیم چند برابر شدن عددها رو تشخیص بدیم باید از روش طرف این وسطه این کمک بگیریم. به این ترتیب که در جدول تناسب به این دوتا عدد میگیم طرفین و به این دوتا عدد هم میگیم وسطین. حاصل ضرب طرفین همیشه با حاصل ضرب وسطین برابره.
یعنی اگر 7 رو ضرب در 77 کنیم حتما مساوی میشه با 11 ضرب در مقدار دایره. خب برای پیدا کردن مقدار دایره میتونیم 7 رو ضرب در 77 کنیم و حاصل رو تقسیم بر 11 کنیم. عبارت رو اینجا نوشتم، میتونیم عبارت رو ساده کنیم، به 11 7 مرتبه، به 11 1 مرتبه و حالا ضرب رو انجام بدیم. پس روش حل جدول تناسب به این صورته که حاصل ضرب طرفین همیشه با حاصل ضرب وسطین برابر میشه. خب دوستان، تسهیم به نسبت یعنی سهیم بودن در یک نسبت. گهگداری در بعضی از مسائل نسبت‌ها رو طوری میدن که باید از مجموع نسبت‌ها و یا تفاضل اونها در حل سوال استفاده کنیم. به این مثال دقت کنیم. گفته یک نقاش ساختمانی برای تهیه رنگ سبز هر 5 کیلوگرم رنگ زرد را با 3 کیلوگرم رنگ آبی مخلوط می‌کند. او برای تهیه 32 کیلوگرم رنگ سبز به چند کیلوگرم از هر رنگ نیاز دارد؟ بچه‌ها گفتیم تسهیم به نسبت یعنی سهیم بودن تو نسبت و معمولاً از ترکیب و یا تفاضل نسبت‌ها باید در حل تسهیم به نسبت استفاده کنیم. با توجه به اینکه از ترکیب 5 کیلو رنگ زرد با 3 کیلو رنگ آبی 8 کیلو رنگ سبز به دست میاد، میتونیم جدول تناسب رسم کنیم و 32 کیلو رنگ سبز رو تو اون جاگذاری کنیم. برای این کار یه جدول تناسب 3 طبقه رسم میکنم. پنج نسبت زرد بود، 3 نسبت آبی بود، ترکیب اینها برابر با 8 کیلو نسبت سبز میشه. قرار 32 کیلو رنگ سبز تولید کنیم، پس اینجا عدد 32 رو جاگذاری میکنیم. بچه ها 8 ضرب در چند میشه 32؟ آفرین، ضرب در 4. پس برای پیدا کردن مقدار رنگ مورد نیاز زرد و آبی کافی این عددها رو ضرب در 4 کنیم. پس می نویسم مقدار رنگ زرد مورد نیاز می شود 5 ضرب در 4 یعنی 20 کیلوگرم. مقدار رنگ آبی مورد نیاز هم می شود 3 ضرب در 4 که مساوی با 12 کیلوگرم میشه. جمع این دوتا هم برابر با همون 32 کیلو میشه. پس در این نسبت، نسبت رنگ زرد 5 بود، آبی هم 3 بود و سهم هر کدوم مشخصه. با توجه به سهم مشخص مقدار رنگ مورد نیاز رو هم حساب کردیم. بچه ها بریم سراغ مقایسه نسبت ها. برای مقایسه چند تا نسبت، ابتدا هر نسبت رو به صورت یک کسر می نویسیم و بعد از اون کسرها رو با همدیگه مقایسه می کنیم. یادتونه تو مبحث کسر کسرها رو چطوری مقایسه می کردیم؟ آفرین، یا باید کسرها رو هم مخرج می کردیم یا هم صورت. بریم سراغ حل این سوال. در این سوال گفته در 2 کیلوگرم از یک نوشیرینی 500 گرم شکر و در 3 کیلوگرم از نوع دیگری شیرینی 700 گرم شکر استفاده شده. کدام نوع شیرینی شکر بیشتری دارد؟ خب بچه‌ها کافیه نسبت شکر به کل شیرینی رو در هر قسمت حساب کنیم. دقت کنیم، در اینجا گفته 2 کیلوگرم 500 گرم شکر. گفتیم برای نوشتن یک نسبت باید حتما واحدها یکسان باشه. پس میایم 2 کیلوگرم رو به گرم تبدیل میکنیم، میشه 2 ضرب در 1000 یعنی 2000 گرم. خب نسبت شکر به کل شیرینی میشود 500 به 2000 که اگه ساده کنیم حاصل میشود 1/4. خب نسبت شکر به کل در شیرینی نوع اول شد 1/4. حالا بریم سراغ شیرینی نوع دوم. در اینجا 3 کیلوگرم شیرینی داریم، این رو هم تبدیل به گرم میکنیم، میشود 3000 گرم. خب نسبت شکر به کل شیرینی میشود 700 به 3000 که میتونیم صفرها رو ساده کنیم، حاصل برابر با 7/3 میشه.
خب بچه ها برای مقایسه این دوتا نسبت که به شکل کسر هستن بهتر مخرج مشترک بگیریم. برای این کار میتونیم مخرج مشترک بین 4 و 30 رو عدد 60 در نظر بگیریم. 30 ضرب در 2 میشه 60، 7 رو هم ضرب در 2 میکنیم. نسبت پایینی میشود 14 به 60. 4 ضرب در 15 میشه 60، 1 رو هم ضرب در 15 میکنیم. نسبت بالایی هم میشود 15 به 60. خب بچه ها همونطور که ملاحظه میکنیم نسبت شکر در شیرینی نوع اول نسبت به شیرینی نوع دوم بیشتره، چون 15 شستم از 14 شستم بزرگتر هستش. بریم سراغ تمرین ها. خب دوستان گلم، در اینجا قسمتی از تمرین های این درس رو برای شما عزیزان توضیح میدم. تأکید میکنم که برای آشنایی بیشتر با نمونه سوالات امتحانی پرتکرار حتما به بخش شاهکار امتحانی در پایان همین کتاب مراجعه کنید و سوالات اون بخش رو عمل کنید. خب در اولین سوال گفته درستی یا نادرستی جمله های زیر را مشخص کنید. جمله اول، مساحت مربع با طول ضلع متناسب است. خوب دقت کنید بچه ها، من یه جدول رسم میکنم. اندازه ضلع و مساحت، اگر ضلع مربع 1 باشه مساحتش میشه چند؟ 1 ضرب در 1 یعنی خود 1. اگر 2 باشه مساحتش میشه 2 ضرب در 2 یعنی 4. اگر 3 باشه مساحت میشه 3 ضرب در 3 یعنی 9. همونطور که ملاحظه میکنید نسبت ها ثابت نیست. پس مساحت مربع با طول ضلع اون متناسب نمیشه، در نتیجه نادرست رو انتخاب میکنی. در جمله دوم گفته در مستطیلی به ابعاد 8 و 6 نسبت عرض به طول 3 به 4 است. خب بچه ها وقتی ابعاد رو 8 به 6 داده، 8 برابر با طول میشه، 6 هم برابر با عرض میشه. پس نسبت عرض به طول برابر میشه با 6 به 8 که میتونیم ساده کنیم و نسبت 3 به 4 به دست بیاد. پس جمله دوم درسته. در جمله سوم گفته نسبت 3 هفتم به 5 هفتم مانند نسبت 5 به 3. خب بچه ها دقت کنیم، میتونیم 3 هفتم به 5 هفتم رو اینطوری بنویسیم. حالا یا 3 هفتم رو تقسیم بر 5 هفتم میکنیم و حاصل رو به دست میاریم، یا از دور در دور و نزدیک در نزدیک استفاده میکنیم. میشه 3 ضرب در 7 به روی 7 ضرب در 5. صورت و مخرج رو ساده میکنیم، نسبت میشود 3 به 5. پس نسبت 3 به 7 به 5 به 7 مانند نسبت 5 به 3 است، میشه نادرست. مانند نسبت 3 به 5 درسته، پس این جمله میشه نادرست. در جمله چهارم گفته اگر در شکلی نسبت قسمت رنگ شده به کلش 3 به 5 باشد، آنگاه نسبت قسمت رنگ نشده به قسمت رنگ شده 3 به 2. خب بچه ها وقتی که نسبت قسمت رنگ شده به کل شکل میشه 3 به 5، پس نسبت رنگ نشده به کل میشه 2 به 5. به همین ترتیب عمل میکنیم، میگیم نسبت رنگ نشده 2 به 5. میخوایم نسبت رنگ نشده به رنگ شده رو پیدا کنیم، یعنی 3 به 5. اگر دور در دور و نزدیک در نزدیک رو انجام بدیم و ساده کنیم، نتیجه میشه که
نسبت رنگ نشده به رنگ شده 2:3. پس این جمله می شود نادرست. و در جمله پنجم، در مربعی به زیر 3 سانتی متر نسبت محیط به مساحت 4:3 است. خب بچه ها می نویسم نسبت محیط به مساحت. محیط مربع می شود 1 ضرب در 4. مساحت مربع می شود 1 ضرب در خودش. اگر ساده کنیم ملاحظه می کنید که این نسبت باید برابر با 4:3 بشه. پس در نتیجه جمله پنجم هم درسته. خب دوستان عزیز، در قسمت بعدی و سوال بعدی گفته هر یک از جمله های زیر را با عدد یا کلمه مناسب کامل کنی. جمله اول، هرگاه دو مقدار طوری تغییر کنند که نسبت آنها مقدار ثابتی باشند، با آن دو مقدار مقدارهای متناسب میگویند. جمله دوم، نسبت پول کاوه به پول کیمیا 6:3 است. خب اینجا می نویسم پول کاوه به پول کیمیا 6:3، که اگه ساده کنی نتیجه برابر با 2 میشه. یعنی پول کاوه 2 برابر پول کیمیا است. به این نسبت خوب دقت کنید، پول کاوه میشه 2 برابر پول کیمیا. قسمت بعدی، نسبت 2/7 به 5/7 با چه نسبت اعشاری برابره؟ می نویسم 2/7 به 5/7 میتونیم دور در دور و نزدیک در نزدیک کنیم، یا 2/7 رو تقسیم بر 5/7 کنیم. به این ترتیب بعد از ساده کردن نتیجه میشه که این نسبت با 2/5 برابره. بچه ها اگر صورت و مخرج رو ضرب در 2 کنیم کسر 14 به دست میاد که میتونیم اون رو به صورت اعشاری هم نمایش بدیم. پس این نسبت با نسبت اعشاری 14 برابره. در قسمت بعدی هم گفته نسبت 6:4 مثل نسبت 3:3. می نویسم 6:4 مثل نسبت 3:4. خب بچه ها 6 رو تقسیم بر 2 کردیم، 4:8 رو هم تقسیم بر 2 می کنیم، حاصل میشه 2/14. پس در اینجا باید 2/14 رو جاگذاری کنیم. خب دوستان، در این سوال تستی گفته نسبت طول ضلع یک مربع به محیط آن کدام است؟ مگه نگفتیم که اگر ضلع مربع رو ضرب در 4 کنیم محیطش به دست میاد؟ پس همیشه نسبت طول ضلع مربع به محیط مربع برابر با 1:4 میشه. در نتیجه گزینه 4 جواب درست این سواله. خب عزیزان، در سوال تستی بعدی گفته اگر 100 گرم از نوعی غذا 300 کالری داشته باشد، 30 گرم از آن غذا چند کالری دارد؟ برای جواب دادن به این سوال از جدول تناسب استفاده می‌کنیم. یه جدول تناسب رسم می‌کنم. گفته 100 گرم 300 کالری داره، 30 گرمش چند کالری داره؟ بچه ها برای جواب دادن به سوال هم میتونیم از روش طرفین وسطین استفاده کنیم و همین که بگیم این 100 ضرب در 3 شد 300، 30 رو هم ضرب در 3 کنیم که به این ترتیب نتیجه میشه 30 گرم از این غذا دارای 90 کالری انرژی هستش. خب دوستان، در سوال بعدی گفته در شکل زیر مساحت مثلث‌های کوچک با هم مساوی است، یعنی تمامی مثلث‌ها با همدیگه برابرند. نسبت مساحت قسمت رنگ شده
به قسمت رأی نشده کدام است؟ خب بنویسم. میخوایم نسبت رنگ شده به رنگ نشده رو حساب کنیم. تعداد مثلث های رنگ شده رو میشماریم. 4 تا پایینه، 3 تا ردیف بعدی، میشه 7 تا، با این 2 تا 9 تا و این یه دونه 10 تا. پس 10 تا مثلث رنگ شده داریم. خب بچه ها چند تا رنگ نشده است؟ 3 تا اینجا، 2 تا اینجا، 5 تا، با این یکی 6 تا. اگر ساده کنیم نسبت 10 به 6 با نسبت 5 به 3 برابر میشه. خب این نسبت رو در گزینه اول ملاحظه میکنیم. باز توجه کنیم بچه ها، میخواییم نسبت رنگ شده به رنگ نشده رو بنویسیم. اگر برعکس میخواست، یعنی رنگ نشده به رنگ شده رو میخواست، نسبت 3 به 5 میشد که در این صورت گزینه 4 جواب این سوال بود. بچه ها در این سوال گفته در یک اتوبوس که 36 مسافر دارد نسبت کودکان به بزرگسالان 5 به 4 است. چند کودک در این اتوبوس وجود دارد؟ خب نسبت کودکان به بزرگسالان 5 به 4. کل افرادی هم که در این اتوبوس هستند 36 نفرند. پس در اینجا باید از روش تقسیم به نسبت استفاده کنیم. برای این کار یه جدول تناسب 3 طبقه میکشم. نسبت کودک به بزرگسال، اینم که میشه کل مسافران. گفته نسبت کودک به بزرگسال 5 به 4. جمع نسبت ها میشه 9. کل مسافرها 36 نفر هستن. خب بچه ها 9 رو ضرب در چند کنیم بشه 36 ضرب در 4. قراره تعداد کودکان رو در این اتوبوس حساب کنیم. پس کافیه 5 رو ضرب در 4 کنیم که به این ترتیب نتیجه میشه در این اتوبوس 20 کودک وجود داره. در نتیجه گزینه اول جواب درست این سواله. بچه ها در این سوال گفته نسبت پول سارا به سحر مثل 2/3 به 4/5 است. اگر مجموع پول آنها 2200 تومان باشد پول سارا چند تومان است؟ خوب دقت کنید. نسبت پول ها رو به صورت 2/3 به 4/5 داده. پس باید اول این نسبت رو به شکل ساده تری بنویسیم. می نویسم پول سارا به پول سحر می شود 2/3 به 4/5. خب بچه یا باید 2/3 رو تقسیم بر 4/5 کنیم و حل کنیم، یا از روش دور در دور و نزدیک در نزدیک استفاده کنیم. یعنی 2 ضرب در 5 به روی 3 ضرب در 4. میتونیم نسبت رو ساده کنیم. به این ترتیب ملاحظه میکنیم که نسبت پول سارا به پول سحر میشود 5/6. با توجه به اینکه مجموع پول این دو نفر 2200 تومنه، پس مجموع نسبت ها رو هم حساب میکنیم. مجموع نسبت ها میشود 5/6 = 11. خب قرار پول سارا رو حساب کنیم. حالا به یه جدول تناسب 2 طبقه نیاز داریم. نسبت پول سارا شد 5. مجموع نسبت هم شد 11. پس می نویسم پول سارا شد 5 به کل 11. با توجه به اینکه مجموع پول دو نفر 2200 تومنه میتونیم به سادگی با استفاده از این جدول تناسب پول سارا رو حساب کنیم. 11 ضرب در چند شد؟ شد 2200. ضرب در 200 شد. پس برای اینکه پول سارا رو به دست بیاریم کافیه 5 رو ضرب در 200 کنیم که به این ترتیب نتیجه میشه پول سارا برابر با 1000 تومان بوده. در نتیجه گزینه اول جواب درست این سواله. خب بچه ها در این سوال گفته قسمت علف
در کدام یک از جدول‌های زیر تناسب برقرار است؟ آنها را مشخص کنیم. خوب دقت کنیم. در اینجا اگر 4 رو ضرب در 7 کنیم حاصل میشه 28. اگر در ردیف بالا هم همین اتفاق بیفته 7 ضرب در 7 میشود 49. نتیجه میشه این یک جدول تناسبه. در قسمت بعدی 5 ضرب در 6 میشود 30. اما اینجا 2 ضرب در 6 نشده. پس این جدول یک جدول تناسب نیست. جدول الفمون جدول تناسب بود. قسمت بعدی 9 شده 81، ضرب در 9 شده. پس 4 هم باید ضرب در 9 بشه، ولی اینجا هم این اتفاق نیفتاده. 4 ضرب در 4 شده. پس اینجا هم یک جدول تناسب نداریم. در قسمت بعدی 7 ضرب در 5 شد 35. 3 هم ضرب در 5 شد 15. پس اینجا یک جدول تناسب داریم. در قسمت بعدی گفته جدول‌های تناسب زیر را کامل کنید. خب دوستان، این جدول تناسب من کامل می‌کنم. جدول بعدی رو به عهده خود شما عزیزان می‌سپارم. در این قسمت گفته یک نیمکت 2 دانش آموز می‌شینند. 6 تا دانش آموز در چند تا نیمکت می‌شینند؟ بچه‌ها خوب دقت کنید. 1 ضرب در 2 شد. چه عددی ضرب در 2 میشه؟ 6. 3. 8 ضرب در 2 میشه چند؟ 16. چه عددی ضرب در 2 میشه؟ 8. 4. 13 ضرب در 2 میشود 26. چه عددی ضرب در 2 میشه؟ 22. 11. خب دوستان گل، در سوال بعدی گفته کسری مساوی 3/5 بنویسید که اختلاف صورت و مخرج آن 18 واحد باشد. ما نسبت صورت به نسبت مخرج رو 3/5 در نظر میگیریم. حالا با استفاده از یک جدول تناسب 3 طبقه میتونیم به این سوال جواب بدیم. صورت مخرج اختلاف. گفتیم نسبت صورت رو 3 در نظر میگیریم، نسبت مخرج رو 5 در نظر میگیریم. اختلاف نسبت ها میشود 5 منهای 3 یعنی 2. با توجه به این که میخواییم کسر مورد نظرمون اختلاف صورت و مخرجش 18 باشه، در اینجا عدد 18 رو جاگذاری میکنیم. خب بچه، 2 ضرب در چند میشه 18؟ 2 ضرب در 9 میشه. پس برای اینکه مخرج رو پیدا کنیم کافیه 5 رو ضرب در 9 کنیم که حاصل میشه 45. و برای پیدا کردن صورت هم 3 رو ضرب در 9 میکنیم که حاصل میشود 27. پس کسر مورد نظر کسر 27 45مه که اختلاف صورت و مخرجش برابر با 18 واحد میشه. بچه های گل، در سوال بعدی گفته کدام نسبت ها با 2، 4، و 7 مساوی نیست؟ چرا؟ ما میدونیم که در صورتی میتونن نسبت ها با این 2، 4، و 7 برابر باشن که وقتی 2 رو ضرب در یه عددی میکنیم بقیه نسبت ها هم ضرب در همون عدد بشن. به این قسمت دقت کنیم. 2 ضرب در 10 شد 20. باید 4 و 7 هم ضرب در 10 بشن که در اینجا اتفاق افتاده و انجام شده. پس این نسبت ها با 2، 4، و 7 مساوی هست. بریم سراغ قسمت بعدی. 2 شده 6. پس 2 رو ضرب در 3 کردیم شده 6. پس 4 رو هم باید ضرب در 3 کنیم که به این ترتیب باید بشه 12، ولی اینجا داده 14. پس در قسمت ب نسبت‌های داده شده با 2، 4، و 7 مساوی نیستند. در قسمت بعدی 2 شده 10. چه کار کردیم؟ 2 رو ضرب در 5 کردیم شد 10. باید 4 هم ضرب در 5 بشه که میشه 20 و داریم، و 7 هم ضرب در 5 بشه که میشه 35.
پس این نسبت ها با نسبت های اولیه برابرند. در قسمت بعدی 2 = 22، 2 رو ضرب در 11 کردیم شد 22. پس 4 رو هم باید ضرب در 11 کنیم که میشه 44. و 7 رو هم ضرب در 11 کنیم که میشه 77. پس در این قسمت هم نسبت های داده شده با نسبت های 2, 4 و 7 مساوی هست. بریم سراغ مسئله. در این مسئله گفته در چاپخانه انتشارات کلاغ سپید در هر 3 ساعت 5000 صفحه چاپ می شود. در این چاپخانه 20000 صفحه در چند ساعت چاپ می شود؟ بچه ها برای جواب دادن به این سوال می تونیم از جدول تناسب هم استفاده کنیم. به این ترتیب که جدول تناسب می کشیم. میگیم هر 3 ساعت 5000 صفحه چاپ میشه. حالا 20000 صفحه در چند ساعت چاپ میشه؟ کافیه 5000 رو ضرب در 4 کنیم تا بشه 20000 و 3 رو هم ضرب در 4 میکنیم. پس در نتیجه 3 ضرب در 4 میشود 12. یعنی برای چاپ 20000 صفحه 12 ساعت زمان نیاز داریم. بچه ها در این سوال گفته مهداد برای به دست آوردن یک رنگ خاص 5 لیتر رنگ قرمز، 2 لیتر رنگ آبی و 2 لیتر رنگ زرد را با هم مخلوط می کند. قسمت الف، نسبت رنگ قرمز به کل مقدار رنگ چیست؟ خب ببینیم کل مقدار رنگ رو چطوری باید به دست بیاریم؟ کافیه 5 لیتر قرمز رو با 2 لیتر آبی و 2 لیتر زرد مخلوط کنیم. به این ترتیب نتیجه میشه که 9 لیتر رنگ مخلوط داریم. پس نسبت قرمز به کل رنگ میشود 5:9. قسمت بعدی، برای تهیه 18 لیتر از این رنگ به چند لیتر رنگ قرمز نیاز داریم؟ خب بچه ها اینجا یک جدول تناسب 2 طبقه نیاز داریم. نسبت رنگ قرمز به کل رنگ شد 5:9. اگر 18 لیتر از رنگ مخلوطمون بخوایم، میخوایم ببینیم چند لیترش رنگ قرمز باید باشه. خب بچه ها 9 ضرب در 2 میشه 18. 5 رو هم ضرب در 2 میکنیم که به این ترتیب نتیجه میشه باید 10 کیلو رنگ قرمز داشته باشیم. خب دوستان گل، در سوال بعدی گفته نسبت طول به عرض یک زمین مستطیل شکل 5:2 است. خب اینجا می نویسم نسبت طول به عرض 5:2. اگر محیط زمین 420 متر باشد، مساحت زمین چند متر مربع است؟ محیط مستطیل رو چطوری به دست می آوردیم؟ آفرین. می گفتیم طول به اضافه عرض ضرب در 2. پس اگر من جمع طول و عرض رو بخوام، کافیه نصف محیط رو حساب کنم، یعنی 420 رو تقسیم بر 2 کنم. به این ترتیب نتیجه میشه جمع طول و عرض برابر با 210 میشه. حالا بچه ها، از طرفی ما نسبت طول و عرض رو داریم، با رسم یک جدول تناسب 3 طبقه میتونیم اندازه طول و عرض رو پیدا کنیم. نسبت طول برابر با 5، نسبت عرض برابر با 2. جمع نسبت ها هم برابر با 7 میشه. با توجه به اینکه جمع طول و عرض این مستطیل برابر با 210 متره، میتونیم اندازه طول و عرض رو به دست بیاریم. 7 ضرب در چند میشه 210؟ آفرین، ضرب در 30. خب برای پیدا کردن طول کافیه 5 رو ضرب در 30 کنیم که میشود 150 و 2 رو هم ضرب در 30 میکنیم که به این ترتیب نتیجه میشه عرض این مستطیل برابر با 60 متره. خب بچه ها طول و عرض پیدا شدن، حالا میخواییم مساحت مستطیل رو حساب کنیم. کافیه
کافیه طول مستطیل رو ضرب در عرض اون کنیم. 6 تا 15 تا می شود 90 تا. 2 تا هم صفر داریم. به این ترتیب نتیجه میشه که مساحت این مستطیل 9000 متر مربع میشه. خب بچه ها، در سوال بعدی گفته مریم میخواهد 50 گردو را بین دو دوستش به نسبت 1/3 به 1/2 تقسیم کند. سهم هر یک از آنها را مشخص کنید. بچه نسبت رو نگاه کنید. نسبت 1/3 به 1/2. این نسبت رو به شکل ساده تر بنویسیم. برای این کار یا باید 1/3 رو تقسیم بر 1/2 کنیم، یا از روش دور در دور و نزدیک در نزدیک استفاده کنیم که به این ترتیب نتیجه میشه نسبت 2/3 هستش. حالا کل گردوها 50 تا گردوه. قرار این 50 تا گردو رو به نسبت 2/3 تقسیم کنیم. برای این کار میتونیم یک جدول تناسب 3 طبقه رسم کنیم. نسبت 2/3، جمع نسبت ها میشه 5. کل گردوها هم 50 تاست. 5 ضرب در چند میشه 50 ضرب در 10. پس برای اینکه سهم هر کدوم رو پیدا کنیم، کافیه یک بار 2 رو ضرب در 10 کنیم که میشود 20. یک مرتبه هم 3 رو ضرب در 10 میکنیم که میشود 30. پس سهم هر کدوم از دوستاش مشخص شد. به یکی باید 20 تا گردو بده و به بعدی هم 30 تا. خب بچه ها، در سوال ششم گفته نمک طعام ترکیبی از سدیم و کلور است. تقریبا هر 70 گرم کلور با 450 گرم سدیم ترکیب می شود. تعیین کنید در 2.6 کیلوگرم نمک طعام تقریبا چقدر کلور و چقدر سدیم وجود دارد. خب بچه ها، گفته تقریبا هر 70 گرم کلور رو با 450 گرم سدیم ترکیب میکنیم. پس میتونیم نسبت کلور به سدیم رو به سادگی به دست بیاریم. میگیم کلور 70، سدیم 450. میتونیم ساده کنیم. صفرها رو بزنیم، نسبت 7/45 میشه. حالا در 2.6 کیلوگرم نمک طعام میخوایم ببینیم که چقدر کلور و چقدر سدیم وجود داره. بهتره 2.6 کیلوگرم رو به گرم تبدیل کنیم. برای این کار این عدد رو ضرب در 1000 میکنیم. به این ترتیب میشود 2600 گرم نمک طعام. خب بچه ها، حالا خوب دقت کنین، یه جدول تناسب 3 طبقه رسم میکنیم. کلور نسبتش شد 7، سدیم نسبتش شد 45، نمک طعام هم که از ترکیب این دوتا به دست میاد نسبتش میشود 52. 2600 گرم نمک طعام داریم. 2600 رو می نویسم. می خواهیم ببینیم که 52 ضرب در چه عددی می شود 2600. بچه ها، اگر 52 رو ضرب در 50 کنید حاصل برابر با 2600 میشه. پس در نتیجه مقدار کلر مورد نیاز می شود 7 ضرب در 50 که برابر با 350 گرم میشه و مقدار سدیم هم برابر با 45 ضرب در 50. ضرب رو انجام میدیم، صفر رو قرار میدم. 5 5 تا 25 تا 5 این 2 5 4 تا 20 تا با 2 تا 22 تا 2250 گرم هم سدیم نیاز هست. خوب توجه کنین، جمع این دوتا حتما باید بشه 2600. اگر این اتفاق نیفته یعنی در حل سوال دچار اشتباه شدیم. پس برای 2.6 کیلوگرم نمک طعام تقریبا 350 گرم کلور نیاز داریم و 2250 گرم هم سدیم نیاز داریم.
خب دوستان در سوال 8 گفته نسبت تعداد مدادهای اشکان پوریا و ماهان مثل 1/2، 1/3 و 1/4 است. نسبت تعداد مدادهای آنها را با عددهای صحیح بیان کنید. برای اینکه این نسبت‌ها را با عددهای صحیح بیان کنیم، باید ابتدا بین نسبت‌ها مخرج مشترک بگیریم و صورت کسرها رو به عنوان نسبت طبیعیشون در نظر بگیریم. خب بچه ها، بین 2، 3 و 4 مخرج مشترک می شود 12. 2 ضرب در 6 میشه 12. 1 رو هم ضرب در 6 می کنیم. 3 ضرب در 4 می شود 12. 1 رو هم ضرب در 4 می کنیم. 4 ضرب در 3 می شود 12. 1 رو هم ضرب در 3 می کنیم. خوب دقت کنید. نسبت اشکان می شود 6. نسبت پوریا می شود 4. و نسبت ماهان هم می شود 3. پس چه کار کردیم بچه ها؟ اول بین کسرها مخرج مشترک گرفتیم و صورتهاشون رو به عنوان نسبت طبیعی در نظر گرفتیم. نسبت تعداد مدادها رو می نویسیم 6، 4 و 3. در قسمت بعدی گفته نسبت تعداد مدادهای اشکان به ماهان چقدر است؟ خب بچه ها، نسبت تعداد مدادهای اشکان چقدر بود؟ 6. مدادهای اشکان به مدادهای ماهان. دیدیم که نسبت تعداد مدادهای اشکان برابر با 6 شد و نسبت تعداد مدادهای ماهان هم برابر با 3 شد. پس نسبت خواسته شده برابر با 2/1 یا همون 2 میشه. قسمت پ گفته نسبت مدادهای پوریا به کل مدادها چقدر است؟ اول باید جمع نسبتها رو به دست بیارم. کافیه 6 رو به اضافه 4 به اضافه 3 کنیم که حاصل می شود 13. پس این شد جمع نسبتها. جمع نسبتها رو به دست آوردیم. با توجه به اینکه نسبت تعداد مدادهای پوریا 4ه، نسبت خواسته شده 4/13 میشه. و قسمت بعدی، اگر کل مدادها 39 تا باشد، سهم هر یک از آنها چند مداد است؟ خوب دقت کنید. برای جواب دادن به این سوال به یک جدول تناسب 4 طبقه نیاز داریم. خب نسبت ها 6، 4 و 3 بود. 6 نسبت مدادهای اشکان بود، 4 برای پوریا بود و 3 هم برای ماهان بود. بچه ها جمع نسبت ها برابر با 13. با توجه به اینکه کل مدادها 39 تا است، 39 اینجا قرار میدیم. 13 ضرب در چند میشه 39؟ ضرب در 3. پس باید 6 رو ضرب در 3 کنیم که نتیجه میشه اشکان 18 تا مداد داره. 4 رو هم ضرب در 3 میکنیم که نتیجه میشه پوریا 12 تا مداد داره. و 3 رو هم ضرب در 3 میکنیم که نتیجه میشه ماهان هم تعداد مدادهاش برابر 9 تا میشه. خوب دقت کنین، جمع این 3 تا عدد باید بشه 39. خب تعداد مدادهای هر کدوم رو هم مشخص کردیم. بریم سراغ سوال بعد. بچه در مسئله 10 گفته آرجب برای تقویت شالیزارش باید کودهای پتاس، نیترات و فسفات را به نسبتهای 3، 2 و 2 مخلوط کند. اگر او در هر هکتار 28 کیلوگرم کود مصرف کند، برای 10 هکتار به چند کیلوگرم از هر کود نیاز دارد؟ خوب دقت کنی. نسبت کود پتاس برابر با 3، نیترات برابر با 2 هست، فسفات هم برابر 2 هستش. با توجه به اینکه
آقا رجب برای هر هکتار 28 کیلوگرم در کل کود مصرف میکنه، پس برای 10 هکتار 10 تا 28 تا یعنی 280 کیلوگرم کود ترکیبی از این سه تا کود رو مصرف میکنه. خب برای اینکه مقدار مورد نیاز هر کود رو پیدا کنیم، یک جدول تناسب 4 طبقه رسم میکنیم. خب بچه ها، نسبت کود پتاس برابر با 3 بود. پتاس رو اینجا می نویسم. نیترات برابر با 2 بود. نیترات رو اینجا می نویسم. فسفات هم برابر با 2 بود. کود ترکیبی هم از ترکیب این کودها به دست میاد. پس جمع نسبت ها رو حساب می کنیم. 3 به اضافه 2 به اضافه 2 می شود 7. خب با توجه به اینکه برای 10 هکتار در کل 280 کیلوگرم کود نیاز داریم، میتونیم مقدار کود مورد نیاز از هر کدوم از این کودها رو به سادگی به دست بیاریم. 7 ضرب در چند میشه 280؟ آفرین، ضرب در 40. پس اگر 3 رو ضرب در 40 کنیم، مقدار کود پتاس مورد نیاز به دست میاد. 3 ضرب در 40 برابر با 120 کیلوگرم کود پتاس میشه. 2 ضرب در 40 برابر با 80 کیلوگرم کود نیترات میشه. و در اینجا هم 2 ضرب در 40 برابر با 80 کیلوگرم کود فسفات میشه. اگه دقت کنین جمع این سه تا عدد هم میشود 280. بچه‌ها در این سوال گفته کاردستی زیر را با نوعی سیم ساخته ایم. طول 30 گرم از این نوع سیم 1 متر است. اگر جرم این کاردستی 45 گرم شده باشد، طول سیم به کار رفته چقدر است؟ برای جواب دادن به این سوال هم میتونیم از یک جدول تناسب استفاده کنیم. در این جدول تناسب داریم 30 گرم از این نوع سیم برابر با 1 متر شده. حالا 45 گرم از این نوع سیم برابر با چه طولی میشه؟ برای جواب دادن به این سوال کافی از روش طرفین وسطین استفاده کنیم. 1 رو ضرب در 45 میکنیم، حاصل رو تقسیم بر 30 میکنیم. تقسیم به 15 دو مرتبه، تقسیم به 15 سه مرتبه. 1 سه تا می شود 3 تا، 2 رو هم می نویسیم، 3 تقسیم بر 2 می شود 1.5. پس اگر 45 گرم از این سیم داشته باشیم، طول سیم به کار رفته برابر با 1.5 متر میشه. خب دوستان گلم، بررسی سوالات این درس هم در اینجا به پایان رسید. باز هم یادآوری میکنم برای آشنایی بیشتر با نمونه سوالات امتحانی پرتکرار، حتما به بخش دوم کتابمون که شاهکار امتحانیه مراجعه کنید و سوالات اون بخش رو عمل کنید. موفق و پیروز باشین.